به نام یگانه آفریدگار نور و عشق، درود بر تو که بهترین یا لایق عالی‌ترین و زیباترین زندگی. رویا تاروخ هستم و به یوتیوب چنل من خوش آمدید. با هم قسمت 4 از فصل 13 کتاب ماورای طبیعی شدن رو شروع میکنیم. تا انتهای ویدیو با من باشید. انسجام و عدم انسجام. برای اینکه بتوانیم بر روی میدان زمین اثر بگذاریم که آن نیز به نوبه خود میتواند روی میدان سایرین اثر بگذارد، باید 2 مرکز مهم را در بدن خود فعال کنیم: قلب و مغز. همانطور که در فصل 4 آموختیم، هرچند مغز مرکز آگاهی و هوشیاری است، اما قلب یعنی مرکز یگانگی، کلیت و پیوند ما با میدان یک پارچه نیز برای خود مغزچه‌ای دارد. اگر افراد بتوانند حالتهای درونی، مهربانی، عطوفت، صلح، عشق، شکرگزاری و قدردانی را در خود تنظیم کنند، زمانی که قلبشان منسجمتر و متوازنتر شد، سیگنالی بسیار قوی به سمت مغز ارسال می کنند که سبب می شود مغز منسجمتر و متوازنتر شود. زیرا قلب و مغز با هم ارتباط پیوسته‌ای دارند. به همین ترتیب هرگاه کسی از ارتباطش با بدن، محیط و زمان عبور کند و توجه خود را از ماده و اشیا برگیرد، به هیچ کس، هیچ چیز و هیچ جا و هیچ زمانی تبدیل می شود. حتما تا کنون متوجه شده اید که وقتی فرد از خود عبور می کند و هوشیاری خود را به دنیای غیرمادی انرژی معطوف می نماید، به میدان یک پارچه یا سرچشمه کل هستی وصل می شود. یعنی به جایی که در آن دیگر بین هیچ کس، هیچ چیز، هیچ جا و هیچ زمانی جدایی یا فاصله وجود ندارد. این امر باعث می شود فرد با آگاهی همه کس، همه چیز و همه جا در همه زمانها به وحدت برسد. فرد در مقام آگاهی وارد میدان کوانتومی انرژی و اطلاعات می شود، جایی که در آن آگاهی و انرژی می تواند بر دنیای مادی اثر بگذارد. یکی از اثرات جانبی این فرایند این است که سبب ایجاد انسجام بیشتری در مغز و انرژی ما می شود، به طوری که وضعیت زیستی بدن ما سالمتر می شود. ما در تحقیقات خود پی برده ایم که وقتی مغز منسجمتر می شود، بر سیستم عصبی خودمختار و قلب اثر می گذارد. سپس قلب یعنی پیوندگاه ما با میدان یک پارچه در مقام کاتالیزور انسجام را تشدید کرده و به مغز برمی گرداند. چون اطلاعاتی که قلب به سمت مغز می‌فرستد بیشتر از اطلاعاتی است که مغز به قلب ارسال می‌کند، هرچه با استفاده از احساسات متعالی قلب بتوانید انسجام بیشتری ایجاد کنید، مغز و قلبتان همگام‌تر می‌شود. این همگامی اثراتی قابل اندازه‌گیری ایجاد می‌کند، آن هم نه فقط در خود بدن، بلکه در میدان الکترومغناطیسی پیرامون بدن. حال هرچه بتوانیم میدان بزرگتری پیرامون بدن ایجاد کنیم، بیشتر میتوانیم به صورت غیر موضعی بر دیگران اثر بگذاریم. این را از کجا میدانیم؟ چون آن را بارها در حین اندازه‌گیری HRV شرکت کنندگان کارگاه ها دیده ایم. شواهد اثرگذاری میدان الکترومغناطیسی قلب بر میدان قلب دیگران را میتوان در تحقیقات هارتمس نیز مشاهده کرد که در آن 40 شرکت کننده به گروه‌های 4 نفره تقسیم شده بودند. ریتم قلب هر 4 نفری که دور یک میز نشسته بودند اندازه گیری می شد، اما تنها به 3 نفر آموزش داده شده بود که با استفاده از تکنیک های هارتمس احساسات خود را افزایش دهند. وقتی 3 نفر آموزش دیده انرژی خود را بالا برده و احساسات مثبتی به سمت شرکت کننده دیگر ارسال می کردند، آن فرد نیز به حالتهای بالاتر انسجام می رسید. محققان آن پژوهش نتیجه گیری کردند که شواهدی دال بر هنگامسازی قلب به قلب در بین نمونه ها مشاهده شد و این شواهد امکان ارتباطات زیستی قلب به قلب را تأیید می کند.
کلید فرایند انسجام این است که از ذهن تحلیلی عبور کنیم. این مسئله را از آنجا می‌دانیم که دفعات زیادی آن را در اسکن مغزی شاگردان اندازه‌گیری کرده ایم. همچنین با بررسی آنها متوجه شدیم که با تمرین کافی می‌توان در مدت زمان به نسبت کوتاهی به انسجام دست یافت. وقتی مغز متفکر ساکت شود به حالت مغزی آلفا یا تتا می رسیم و درهای بین ذهن خودآگاه و ناخودآگاه باز می شود. سپس سیستم عصبی خودمختار می تواند اطلاعات را دریافت کند. اگر با استفاده از احساسات متعالی بتوانیم انرژی خود را بالا ببریم، کمتر ماده و بیشتر انرژی می شویم یا کمتر به ذره و بیشتر به موج تبدیل می شویم. هرچه میدانی که به آن انرژی در مقام انرژی هوشیاری و آگاهی ایجاد می کنیم بزرگتر باشد، بیشتر می توانیم بر دیگران اثر غیر موضعی بگذاریم. هرچه بتوانید انرژی بیشتری را با استفاده از احساسات متعالی قلب ایجاد کنید، بهتر می توانید به میدان یک پارچه وصل شوید. بدین معنا که خواهید توانست کمال، ارتباط و یگانگی بیشتری را حس کنید. اما اگر نامنسجم باشید، احساس جدایی کنید و با هورمون‌های استرس زندگی کنید، نمی توانید این پیوند را حس کنید. وقتی مواد شیمیایی اضطراب سبب تحریک مغز می شوند، احساس می کنیم که از سرچشمه کل هستی جدا شده ایم و به انتخاب تکامل نیافته تری دست می زنیم. با قطعیت تمام می دانیم که احساسات رقابت، ترس، خشم، بی‌لیاقتی، گناه و شرم ما را از همدیگر جدا می کند. زیرا فرکانس های کمتر و آهسته تری نسبت به احساسات متعالی مانند عشق، شکرگزاری، مهربانی و عطوفت که فرکانس بالاتر و سریعتری دارند تولید می کنند. همچنین می دانیم که هرچه فرکانس بالاتر باشد، انرژی بیشتری وجود دارد. این مسئله سوالات زیادی پیش می آورد. اگر گروهی متشکل از صدها نفر را در یک اتاق گرد هم آوریم و به همه آنها بگوییم که قلب خود را بگشایند و در خود حالتهای انرژیایی متعالی ایجاد کنند و سپس نیت خود را صرف خیر و سعادت گروهی خاصی از افراد در همان اتاق کنند، چه می شود؟ چه می شود اگر میدان الکترومغناطیسی پیرامون بدن هر فرد با میدان فرد کناری او ادغام شود؟ آیا ممکن است این احساسات متعالی تغییری در انرژی اتاق ایجاد کند؟ آیا ممکن است که هر کس احساسات و انرژی متعالی را تجربه می کند در اجتماع انسجام بیافریند؟ و این هم از پایان قسمت 4. دیگه نمیخواد در موردش بکنم صحبت کنم، اما فقط یک چیز رو میگم که چقدر جالب بود که حتی به نوعی توی همین ویدیو داره تلپاتی رو تأیید میکنه. یعنی از طریق همین انرژی ها داره میگه که ما زمانی که قلبمون درگیر احساس خوب باشه، درگیر عشق باشه، تلپاتی با هر کسی که نسبت بهش همون احساس عشق رو داریم، همون حس خوب رو داریم، وقتی که باهاش تلپاتی انجام بدیم همون عشق رو دریافت میکنه. به خاطر همینه که بارها و بارها توی بعضی از ویدیوهام عزیزایی که مثلا توی چنل رویا تاروخ، عزیزانی که مثلا میخواستن تلپاتی انجام بدن، عزیزانی که میخواستن عشق بفرستن برای جفت روحیشون یا شعله دوقلوشون، عزیزانی که میخواستن با معشوقشون تلپاتی داشته باشن، برخی از افراد گفته بودن تلپاتی یعنی فرستادن انرژی و اصلا میاد حتی این مسئله رو خراب میکنه. اما اینجا دقیقاً با خوندن همین قسمت کتاب دیگه به همه داره ثابت میشه که زمانی که شما فرکانست سرشار از عشق باشه، حس خوب باشه، شادی باشه، فرکانس شادی، فرکانس آرامش، شکرگزاری، اینا رو ایجاد کنید،
این ارتعاش شما رو همون عشق رو طرف مقابلتون دریافت میکنه. اما وقتی که خب انرژی منفی بفرستید سمت کسی، قلبتون سرشار از عشق نباشه و درون قلبتون خشم باشه، کینه باشه، نفرت باشه یا هر چیز منفی دیگه‌ای، همین رو هم با سمت طرف مقابلتون میفرستید، باهاش تلپاتی میکنید و اون دریافتش میکنه. عزیزای دلم، قلبتون رو سر از نور عشق کنید. این خیلی مهمه. این قسمت رو به پایان میرسونم. اگر کانال رو سابسکرایب ندارید حتما سابسکرایب کنید، زنگوله کنار سابسکرایب رو فعال کنید. همونطور که میدونید بجز حالا کتاب ماورای طبیعی شدن که داره خونده میشه، یک سری ویدیوهای ارزشمند در رابطه با اسرار جهان هستی هم با شما به اشتراک گذاشته میشه و زمانی که شما زنگوله رو هم فعال کنید از به اشتراک گذاشته شدن ویدیوها مطلع میشید. در نهایت بهتون میگم که شما لایق زیباترین زندگی هستید و خیلی دوستتون دارم. یا حق، خدا نگهدار.